بسم الله الرحمن الرحیم. امروز درس اول چپتر دوم را میخوانیم که عبارت از variables and constants in C language می باشد. در این ویدیو ما میخوانیم که نیاز variable و constant چی می باشد، چه قسم declare و initialize می شود و همچنان چه قسم در پروگرام های ما از آن استفاده کنیم. Rules of writing variables. قبل از همه باید قوانینش را بخوانیم. وقتی که ما اسم یک وریبل را نوشته میکنیم باید فقط از اندرسکور و یا هم از لتر در اول در شروع اسم داشته باشیم و در کل باید از اندرسکور، لتر و یا نمبر استفاده کنیم. غیر از آن اسمهای ریزرو ورد و یا اسمهایی که از قبل در زبان سی معرفی شده و یا از دیگه کاراکترها ما نمیتوانیم استفاده کنیم. اگر ما یک اسم خوب داشته باشیم برای یک دیتای خود، پس در خواندن و فهمیدن آن کد بسیار کمک میکند. پس ما باید از بهترین اسمها استفاده کنیم. اگر ما اشاره به قلم میکنیم و یا هم قلم را استور میکنیم باید اسم وریبلش پن باشد و یا هم قلم باشد. به همین ترتیب ما میتوانیم کد خود را واضح سازیم. Valid and invalid variable names. Valid variable names. خب کدام اسم ها والد می باشد؟ به این معنی که قابل قبول می باشد در زبان سی، مانند count، my variable، user input. خب اینجا می بینیم همه از الفبای انگلیسی استفاده شده. اینجا همچنان همش از الفبای انگلیسی استفاده شده. یک حرف دیگر که ما نمی توانیم دو تا اسم را و یا در بین دو اسم مسافه داشته باشیم. اگر مانند اینجا که مای وریبل دو تا اسم بود، ما نخواستیم مسافه بدیم چون invalid می باشد. user input همچنان ما از اندرسکور استفاده کنیم بجای جدا کردن آن دو اسم. invalid اسم ها عبارت از که قبلا هم گفتم ما نمیتوانیم از دیگه کاراکترها و شمارش در اول و یا در شروع یک اسم وریبل داشته باشیم و یا هم دیگه کاراکتر و اینجا هم یک کاراکتر invalid استفاده شده است. Variables in C language. چرا به وریبل ما نیاز داریم؟ Dynamic storage. به این معنی که ما وقتی که یک لوکیشن و یا یک دیتا را معرفی میکنیم ما مجبور هستیم با آن لوکیشن و یا با آن جای و یا با آن دیتا یک اسم گذاری کنیم. Data manipulations به این معنی همان معرفی شده اسم ها را ما میتوانیم در کد خود با آسانی استفاده کنیم. در زبان سی ما همچنان از کانستنت استفاده میکنیم. برای این منظور اگر یک بار ما یک وریبل و یا یک دیتا را معرفی کردیم ما نتوانیم دیتا را دوباره تغییر دهیم، ولی در وریبل ما میتوانیم دیتا را هر وقت خواسته باشیم تغییر بدیم. همچنان برای دیتا سکیوریتی استفاده می شود. مانند اگر یک قیمت و یا یک دیتا بسیار مهم باشد ما نتوانیم آن را تغییر بدیم. نه تنها ما بلکه هیچ کس نتواند آن را بعداً تغییر بدهد. Declaring and initializing. ما با دو پروسس یک وریبل را معرفی می کنیم. یکی declare می کنیم فقط تا بعداً بر ما اگر بکار شود ما از آنجا استفاده کنیم، از آن وریبل استفاده کنیم و یا هم جا به جا ما فقط دیتا تایپ را میتیم، بعد از آن وریبل نیم را میدیم و بعد از وریبل نیم مساوی به همان دیتایش قرار میدیم. Using variables in expressions. ما در اکسپرشن های و یا عملیه ها ما از وریبلز بسیار استفاده میکنیم، مانند int x مساوی به 10 y مساوی به 5 و همچنان سم. کاما اینجا برای این داده شده ما میتوانیم اگر دیتا تایپ یکسان بود همه را کاما داده و معرفی کرده میریم. اگر دیتا تایپ آن یکسان نباشه
مثلا اشاریه دار باشه یا کرکتر باشه و یا از دیگه دیتا تایپ باشه، پس ما باید همان دیتا تایپ را ذکر کنیم و بعدا اسمش را بدیم و مساوی به دیتاش قرار بدیم. در غیر آن همچنان ما می توانیم جداگانه اینها را نوشته کنیم، مانند int x مساوی به 10، در خط دیگه int y مساوی به 5، int sum و در آخر هم اختتامیه سیمیکالن بدیم. خب یکی از اگزامپلی که وریبل را مشخص می کند، اینجا هم اگزامپلی که کانستنت را مشخص می کند. کانستنت را ما به دو نوع نوشته کرده می توانیم، یکی به طور h-define و طریقه دیگر را که ما می توانیم با کیورد کانست و بعد از کانست اسم دیتا تایپ و بعد از اسم دیتا تایپ ما اسم وریبل را میدیم و غیر از و در آخر هم مساوی به قیمتش قرار میدیم. حالا میریم به کامپایلر و چندین مثال را کار میکنیم تا واضح تر شود. خب شروع میکنیم با هش include و input output و با پری پروسسور و stdio.h که پری پروسسور و یا لایبرری input output می باشد. and main معرفی میکنیم با age، معرفی میکنیم age با int age مساوی به مثلا 23 اختتامیه و حالا پرنت میکنیم printf قوس و کد بعد از کوتد باید نوشته کنیم and the age is %d. فعلا فراموش کنید که %d چی است، چون بعدا ما به تفصیل تشریح میکنیم. حالا فقط میفهمیم که age چی است و چی نیاز داریم به آن و در آخر هم یک ریترن میدیم. ریترن همه چیزهای دیگر را برای فعلا فراموش میکنیم، فقط ما بالای ایج حرف میزنیم که ایج چی می باشد، یک وریبل است، باید چه قسم از آن در پروگرام خود ما کار بگیریم. خب بعد از کنترل اس که سیو میکند ما پروگرام خود را رن میکنیم و میبینیم که the age is 23. اگر ما ایره نوشتم نکنم باز چی میدهد بر ما؟ ما میبینیم 23. پس ما فهمیدیم که 23 یک دیتایی است که در وریبل استور می شود و بعدا از آن ما در پروگرام خود استفاده کرده می توانیم و همچنان پرینت کرده می توانیم. حالا ما میریم به کانستنت. خب قسمی که گفتیم کانستنت بدون آن معرفی کرده می توانیم. طریقه اولش پری پروسسور می باشد که نوشته می کنیم h define می کنیم چی را، مثلا ایج را معرفی کردیم چند 23 اشاریه یا هر چی که باشه. خب قبل از این که ما پروگرام خود را رن کنیم برای ما IDE بسیار یک سهولت داده و میگوید که اینجا ما یک بار ایج را دیفاین کردیم، پس باز دوباره نمیتوانیم که ما آن را دوباره معرفی کنیم، پس ما باید از آن جلوگیری کنیم. پس ایج را تغییر بدیم my age. خب حالا this is
variable value. This is preprocessor constant value. کنترل اس میکنیم و دوباره یک چیزی را که ما فراموش کردیم، باید اینجا my age کنترل اس و رن کنیم. پس میبینیم که برای وریبل 20 می باشد و برای کانستنت 23 می باشد. ما گفتیم که کانستنت را بدون ما معرفی کرده میتونیم. پس طریقه دومش عبارت از کیورد کانست می باشد. بعد از کانت بعد از کانست ما یکی از دیتا تایپ را میدیم، این بار فلوت، و پای را معرفی میکنیم مساوی به 3.14. خب بعد از کنترل یک چیزی را فراموش کردیم، پریپروسسور نه، این بار using const keyword. یوزینگ را دور کنیم تا جمله درست باشد. خب بعد از کنترل اس خب یک چیزی را بازم فراموش ما شد، با جای دی ما باید اف برای فلوت و همچنان با جای ایج ما باید پای بنویسیم. کنترل اس و رن کنیم. خب میبینیم که در اخیر هم ما از کیورد کانست 3.1400 اگر ما بخوایم بعد از اشاری فقط 2 صفر و یا 2 عدد اشاری داشته باشیم، پس ما میاییم بعد از پرسنت اشاری میتیم و 2 نوشته میکنیم. بعد از کنترل اس که فایل ما را سیو کند رن میکنیم، میبینیم 3.14 قیمتی که ما دادیم در پروگرام خود. پس این بود مثال وریبل و کانستنت. ما در کل فهمیدیم که وریبل چی می باشد، کانستنت چی می باشد و چه قسم از آن استفاده کنیم در پروگرام خود. تا بعد، خدا نگهدار.